نکنه تو هم مقوایی شدی؟ سب کن ببینم راه افتادی یا نه؟ کاش مقوایی بودم، چون یه بار روشنم میکردین آتش میگرفتم، میسوختم، خاکستر میشدم، میرفتم پیکارم. این همه بدبختی هم نمیکشیدم. بدبختی ندیدی؟ کاش یه شب خدمت مقام عظما برسی تا بفهمی با کی طرفی. حالا برو سر برنامه، حوصله ندارم باید بحث کنم اینجا. منم میتونستم برنامه رو با ماکت مقوایی شما اجرا کنم، چون که برای خودم خیلی نفت داشت. یه قلم کت و کولم از ضربه های هولانگیز شما امون داشت. یه قلم میتونستم هر جای برنامه که دلم خواست روشنتون کنم، و اونجایی که لجم در میمد اونچنون با کف گرگی تو پوز شریفتون میزدم که 10 متر اون طرفتر بیفتین باد ببرتتون. ولی نکردم، چون تو مرامم نیست، چون که با معرفت دارم. اینم از خودم نمیگم، بارها از زبون خودتون شنیدم. اما ملاحظه بفرمایید با این امام بدبخت چه کردن؟ بهتر که مرده، اگه زنده بود از این داستان دق میکردن. منم باید از دست تو دق کنم ناکس؟ تو هنوز قوره نشده میخوای اینجا مویز بشی؟ تو میدونی یعنی با مقام عظمای ولایت در بیفتی. از اول تا آخر برنامه دست خود مقام عظما بوده، خودش پشت قضیه بوده. نه خیر، هیچم پشتش نیستن. زبونم لال روم به دیوار. مگه مقام عظما اولاغ تشریف دارن که بیان پشت چنین برنامه موهنی که مو رو با تن اولاغ راست میکنه؟ همینجا رو اولاغ نگه دار تا کار به جای باریک نکشیده. جوابش آخر برنامه بهت میدم. از اولاغ برو سراغ مقام عظما، سوالاتتو مطرح کن ناکس. آیه دکتر، بدون اینکه ناراحت بشین یه نامه داریم از فرمانده بسیج سردار نقدی. آره کچر و زلفلی، طرف نسیه هم نیست، اسمشو گذاشته نقدی. آی دکتر نوشته خوبه یه همایشی برگزار کنیم، استراتژی اقتصادی نظام رو تعیین کنیم. بشین بابا تو حالت خوشه، فقط همینمون مونده که با این یارو میشینی با این مشهک بریم همایش برگزار کنیم، استراتژی در بیاریم. یه سوال از خودت دارم، برای جا انداختن مطلب خیلی کمکت میکنه. اگه یه استراتژیستی 1 ماه طول بکشه که استراتژی نظام رو در بیاره، اون وقت 4 تا استراتژیست چقدر طول میکشه؟ یه هفته های نه خیر، هیچی طول نمیکشه، چون استراتژی رو همون اولیه در آورده دیگه. مگه مشنگه که دوباره بخوام بشینن در بیارن؟ روشن شد یا همچی بذارم که تو هم بری کناره نقدی لازم نکرده تو برای برنامه ما نامه بدی، سوالات کشکی بپرسی. اما برای اینکه دست خالی از اینجا نرفته باشه یه نصیحت توشه راه این نقدی بکنم بره پی کارش. نصیحت دلسوزانه. ببین نقدی، هر کسی حق داره که احمق باشه، ولی تو داری از این حقت سوء استفاده میکنی. فهمیدی یا نه؟ برو سر سوالات ببینم چه کار میکنی. آیه دکتر بزن بهادر، یه نامه داریم از حجت الاسلام جیمز باند، معروف به مصلحی وزیر اطلاعات نظام، که معتقدن تو انتخابات اسفند ماه مشکل نظام استراتژیکی نیست که جوابش دست دکتر بزن بهادر باشه، مشکل امنیتیه که جوابش دست منه. ننوشته تو کدوم دستشه؟ نه خیر. آخه یارو دست چپ و راستشو فرقشو نمیدونه، خوب تشخیص نمیده. اگرم دیده باشی هر وقت میخواد دست بده 2 دستی دست میده که اشتباه نکنه. وقتی که ادای استراتژیست در میاره، نسخه استراتژیکی میپیچه، مشنگیش پلقی میزنه بیرون. مرحوم عووی همیشه میفهمودن بزن بهادر، عرض میکردم بله، میفهمودن که یارو شوته میخواست خودش جای دکتر غالب بکنه. جست گرفت به مریضه این دوا رو نگاه کرد، گفت این دارو رو بهت میدم، یه قرصه، 2 تا در روز میخوری، یکی 1 ربع قبل از خواب، یکی هم 1 ربع قبل از اینکه بیدار بشی. روشن شد یا همچی بذارم که دیگه بیدار نشی؟ روشنه، ولی بزن آی دکتر، حقمه. کسی که این احمق براش نامه بنویسه رو باید کشتش آی دکتر. ولی آی دکتر حالا که اولش رو خوندم، ضربه‌شم خوردم، اقلا بذارین سوالشم مطرح کنم. یه بار دیگه نامه رو بخونم آی دکتر. مگر رو جسد من رد بشی که نامه این مشنگو اونم 2 بار تو برنامه من بخوای بنویسی؟ مشنگی که منو به استراتژیستی قبول نداره ناکس. هر بار که بخونی یه جور برنامه‌تو خراب کردی. این دفعه قبل نیست. مرحوم عووی همیشه میفهمودن بزن بهادر، عرض میکردم بله، میفهمودن که یارو شوت سنگین اومد از رو جوب پرید. فیلمشو گرفتن، فیلمشو که بخواستن پخش بکنن با دور آهسته گذاشتن، طرف افتاد تو جوب، با دور تند گذاشتن رفت خورد به اون دیوار روبرویی. روشن شد یا همچین بذارم که بخوری به اون دیوار استودیو دیگه صدات در نیاد؟ روشن شد آی دکتر. پس خودم میپرسم که برنامه تو جوب نیفته.
سوال در مورد انتخاباته. چرا باید اینقدر از برگزاری انتخابات نگران باشیم؟ مگه چی میشه؟ ما قبلا که تجربه کردیم. کاش افتاده بودی تو جوم اقلا که این سوالو نمی‌کردی. که الان روشنت میکنم همچین که بری بخوری به دیوار. مرحوم عبوی همیشه میفهمودن بازم با حضور از کتاب. بله میفهمودن که یارو رفت پنیسیلین بزنه. دکتر گفت ببین قبلا از این آمپولا زدی گواره. دکتر خب آمپولا رو بهش زد. همچین که زد طرف افتاد به رعشه و رفت تو شوک. دکتر با بدبختی طرف از این دست اسرائیل کشید بیرون. بهش گفت ناکس من که ازت پرسیدم گفتی قبلا آمپوله رو زدی. گفت آره اون دفعه هم که زدم همینطوری شدم. روشن شد یا همچی بذارم که تا هم بری زیر دست اسرائیل. آی دکتر شما مقام عظما رو دادین زیر دست اسرائیل کشیدین بیرون. من از دست اسرائیل کشیدمش بیرون. اونی که مقام عظما رو داد زیر دست اسرائیل خودت بودی. باشه آی دکتر باشه بذارین توی برنامه هفته بعد جواب بدید. چی هفته بعد؟ چطور تو وقتی میخوای به من سیخ بزنی نقده؟ من که میخوام جواب بدم. پس بفرمایید که هر دو تامون دستمون میکنیم که آسمون رو بگیم خدا مرگش بده که من و تو هر دو تامون از دستش راحتش کنیم. بله پس